اینجا محترم دامولای گرامی، در جمعیت ما مردهای پیدا شدن که به مثال زنها، به مثل زنها به سحر و جادو خب مردها را میبندند تا اینکه خانه‌داری کردن نتوانند. از نظر اسلام نسبت این خیل مردها خب چاره دیده میشه یا نه؟ و حکم اسلام چیست نسبت این مردها؟ از شما خواهش میکنم که حکم این خیل مردها را در کاسته های خود ثبت نمایید تا اینکه مردم از کردار بد آنها آگاه شوند. اطراف این فالبین ها و جادوگرهایی که امروز در جامعه ما و شما خیلی زیاد شدن، ولی مردم میگه که برای چی دیوانه بسیار شیده است، برای فالبین زیاد شیده است. وقتی فالبین زیاد شد، وقتی بینک میگیم زیاد شد، وقتی جادوگرها زیاد شدن دیوانه زیاد می شود. برای اونا لشکر جن دارن، اونا لشکرهای جن که دارن به هر همون آدمی که اونا را رفته و از اونا کمک طلب میکنن، یک گروه جن چکار میکند؟ روانش میکند دیگه تا مردن شو از دیوانگی بیرون نمی شود. این بیچاره به نیت شفا رفته است. ای روی گمراهی، ای روی نادانی، ای روی بی عقیدگی به خانه او پا گذاشته است، یک درد و بلای زیاد به سر خودش گرفته آمد. افسوس که امروز چی بلای ما شده است که در کدام محله که همین فالبین ها و جادوگرها و همین بینک ها هم هست، ما پروا نداریم، اهمیت هم مبارزه علیه اونا نمیبریم. این فقط میگیم که اکنون همین ملاها از منبرها گویند برای چی شما مبارزه نمیبرید؟ این مبارزه گردن همه ما و شما دارد. اینا جمعیت فساد میکنند، جمعیت ویران میکنند. اینا دروغ میگه، یا را حکم چون در اسلام کفر است. اینا اگر حکومت اسلامی باشه اینا را قتل حکم چون. این ممکن نیست. اینا را این حدیث هایی که از پیغمبر خدا در روایت مسلم آید، من اتا عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 یوما. حبیب خدا گفت کسی که پیش یک بینک می رود، جادوگر می رود، فالبین می رود، 40 روز نمازی که شب و روز تو عبادت داری، مهنت داری، پیشگاه خدا در حبته است، ناکاره است و همچو بی نمازی. 40 روز با یک رفتن است. حبیب خدا گفت اینی لست بکاهن و ان الکاهن والکهانة والکهان فی النار. من جادوگر نیستم. گفت پیغمبر خدا جادوگرها، بینکها، فالبینها، چی زن باشد چی مرد باشد، حبیب خدا جاشون گفت اینا در آتش دوزخند. این سخن پیغمبر خدا هست. من اتا کاهنا فصدقه بما قال فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم. کسی که اگر نزد یک فالبین می رود یا بینک می رود، بعد اون یگان چیزی میگه، این میگه راست گفتی، همین راست گفتن به تو کافر شدی. حبیب خدا گفت با آن کتابی که خدا بر من داده است تو علک ایمان نداری، زیرا غیب بجز خدا کسی نمیداند. برادر عزیز و گرامی، این سادگی تانه و این گویم بی پروایی تانه این خیلی دوام ندین. این کار عادی نیست، این کار شوخی نیست. حتی حاضر باز یک گروه دیگر پیدا شدن این سادگی مردم ما را ببینید. می آید در خانه های شما، بعد چی میگوید؟ انا همین پای فریزه را بکنین یا زمین را بکنین، بعد هم درون میبرارن همین پشم ریشته و تومار و بلا و بطر بسیاره. دیدی نه؟ بختی دختر تا بستن، بختی بچه تا بستن. آدم های ساده، آدم های بیچاره که اولی ما و شما گویم برای چی من اینقدر تأکید شما را میکنم؟ شما رجوع به سوی خدا کنین. فقط یگانه جای تکیهگاه شما الله باشد. شما نترسین از اینا. بعد تمام او که اوسو شد و بعد در خانه جنگ و جنجال سال می شود. ولی 3 تا خط آمده است که در پیش من 3 تا خط، این یک خطش نو تعجیلا آمده است، 2 خط دیگه پیشم که وقتی او بدبخت از خانه بیرون شد، در اون خانه کلین ها را از پشت این که گویا کلین ها کردن که معلوم است در مردم تاجیکی ما
دزدی هم شود گردن کلین دهد، شمار هم آمد گردن کلین دهد، او کرد است نکرده است انمی کلین کردگی است. تمام دیگر با این مردکای ما که بیچاره زنک صفتند، بعد گفتی زنک چی میگه؟ همین زنکش گفته که همین انمی کلین کردگی است. این مردکای ما میدنه که تصدیقش میکنه و کلین از خانه پیش میکنه رفتن میگیرن. این بدبختی را ببینید، راشانتیم به خدا قسم، این بدبخت است. قدم اونا قدم نابوبارک است. تماما در اینا توجه نداشته باشیم، تماما به اونها هیچ وقت راز نگوییم. چی مشکلاتی داری برادری عزیز؟ شب دو رکعت نماز بخوان. خداوند پیغمبر خدا چی میگوید؟ هر مشکلاتی که می آمد جای نماز را میپرتافتم به سوی خدا مراجعت میکردم. برای شما همچنان نکنید. اینقدر درس های خوب از پیغمبر خدا به ما ثابت است. نکنین، هیچی نیست باور کنین. همه او جینن، انمونا را برده جین ها پینها کندگیان. یک تش میگه نمین دیوال سیمبلوکی خانه را او را کندنش آسانه؟ در تای همون بردگی ماندگی او را جین ها میمانند، او را جین ها میمانند. برادری عزیز و گرامی، ولی من اطراف جین به شما خدا خواسته باشه یک جمعه صحبت کنم، ولی بسیاری شما تصوراتی در جین ندارین. بعد شاید باور هم نکنین و این جین چی هستی؟ و من خلقت الجن والانس الا لیعبدون. حالا که خداوند از عالم جن در قرآن خبر میدهد. برای همین نکنین دادر عزیز، هیچ وقت پیش اونا نروید. چی مشکلاتی دارین به الله مراجعت کنین. پیش یک اهل علم بیاین در حق دعا کنن، بهترین وسیله است. دعا کنن که خداوند مشکلات همین بنده تا دور بگردان. صدقه کن، را به بیچاره و محتاجا صدقه کن، انشاءالله کارات همش تق می شود. باور کنید چه بدبختی است. السلام علیکم دولای شیرین زبان. التماس همین سوال به جواب بگردانید. دو سوال زیاد از این سوالا من دو تاشا میخوانم، خیلی جوابش میگویم. ما سه دختر هستیم، نماز میخوانیم، سطر هستیم. ما را دو دخترمان را مادرم از پشت سطر آق کرده است. باز میگوید که من مسلمانم. جوابش را انتظارم. سلام دنبای عزیز، من ساکن شهر کلاف صنف 8 هستم. یکی از مخلصان دیرینه شمایم. 5 وقت نماز میخوانم، سطر میپوشم برای سطر کردنم، اما مادرم راضی نیست و من سطر کردم. در مکتب مرا نمیماند. من تا نزد در مکتب سطر میکنم و در مکتب میگیرم، اما آدما میگویند که درست نیست. به اجازت مادرم سطر کردم. آیا این درست است یا درست نیست؟ درست است برادر عزیز و گرامی. برای سطر کردن، برای نماز خواندن، برای روزه گرفتن، برای حکم خدا را به جا آوردن، اینجا رضاگی پدر و مادر هیچ شرطی نیست. شرط ندارد که من پدرم پرسم که پدر مرا اجازت میدی نماز خوانم، یا مادر مرا اجازت میدهی که همین سر و دست و پای ها ما پوشانم که تا که یگان مرد بیگانه نظر در من نکند، تا که یگان مرد بیگانه دنبال من آید، تا که یگان مرد بیگانه در همین خیل حالتی دیدن شیطان او را وسواس کند و در همون یگان بی ترتیبی را نسبت من روا ببیند. اینا را پرسیدن در کار نیست. اینا چیزایی هستند که حکم خدا هستند، باید که ما اینها را انجام دهیم. اصلا شما ببینید دادرای عزیز، وقتی اطراف لباس همین زن می رود، اسلام میگوید حبیب خدا ان الله نظیف یحب النظافه، ان الله جمیل یحب الجمال. اسلام پاک است، پاکان را دوست می‌دارد. اسلام زیباست، زیبایان را دوست می‌دارد. اگر همین خواهرای ما، اگر همین اپاهای ما، اگر این مادرای ما لباسهای پوشن که امروز ما و شما الحمدلله به این لباسهای ملی خودمان که در تمام جهانیان اعلان کرده ایستادیم و فخر میکنیم، خب همین لباسها را با طریق دوزن که گردن او نتابد، موی سری او نتابد، دستاش نتابد، پایهاش نتابد. چقدر زیبایی در همون زن پیدا می شود. بسیار به خدا زیبایی است. زیباییش باز یک جانب انشاءالله صف جنایت کم می شود.
همین جنایت هایی که صادر می شوند اکثریت از همین لباس های نادرسته که زنها می پوشند از حساب همین ها می شود. برای چی چند بار من قید کردم که طلبه های صنف 8 و 9 دخترها در مکتب ها حامله دار شدند. همش همین بدبختیش همین لباس های ناخوب و پوشیدن است. هرچند که گردم با حیا آبی که بی سرپوشه است بی توشه کی نوشد وی را، بی شبهه کی نوشد وی را. مقصد وقتی که من همین این کدام خواهر دختری بود است، کدام گویم زنی خیلی با فراستی بود است که گفت است که اگر من که همین لباس ها را که انجام ندهم مثل یک آبی که سرپوشه ندارد مثل همون هستم، کسی از من نمی نوشد. مثلا این روز مردم تاجیکی ما را دیدن عادت دارد میاد میپرسه همین دختر چه دختر بود. اگر تو دختری با عفت باشی، با حیا باشی، با لباس های اسلامی باشی، با آداب باشی، توصیه خوب میدن، میگن بسیار دختری خوب است، رو کلینش کن. لیکن اگر ناخوب باشی، اگر این خیلی به معنی گردی، حتمی اون خواستگارها از نزد دروازه شما دور میشد. من یه حدیثه که از باب معجزات پیغمبر بود میخوانم، انشاءالله شاید که اینم برای ما و شما درس شود. دادر عزیزی را همه ما خواهر داریم، اپا داریم، مادر داریم، خارزاها داریم و خواهش مانم همین است که لباس های اونا لباس های همه بدن او را می پوشاندگی باشد. از این لباس هایی که امروز برآمده است که همه بدن او نمایان است، از اینا همه ما و شما ناخواریم، ناراحتیم. حبیب خدا چی گفتند؟ صنفان من اهل النار، صنفان من اهل النار لم اراهما. حبیب خدا چی میگوید؟ لم اراهما، دو گروه از امت من دوزخ می رود، از جنت محرومند. لم اراهما، این دو گروه را من در حیاتی که دارم، همین 63 سالی که حیات میبینم، در این حیات خودم اینها را من نمیبینم، بلکه اینها آینده میبرایند. لیکن شما به گوش اونا رسانین که پیغمبر شما 1450 سال پیش درباره شما گفتگی است. حبیب خدا قوم معهم سیات كأذناب البقر یضربون بها الناس. یکم گفتن قوم میبراید که در دستهای خود تیاق دارند، تیاقهاشان مثل دنب گاو است، مردم بیگناه را میزنند. مردم دوبینکه مثل دنب گاو است، با این مردم بیگناه را میزنند. اینا را گفت ظالم هستند، خداوند حق این بندگانش در روز قیامت از اینها میگیرد. دویم که نساء کاسیات عاریات موملات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا و كذا. حبیب خدا گفتن دویمش کی بوده؟ زنهای میبراید که لباس دارند، لباس پوشند، کرته دارند، پاچه دارند، رویمال دارند، آریاتون، لیکن آنچنان لباسی دارند که بدنهاشان میتابد، لباسهای بدن نما، لباسهای شفاف، لباسهای تنگی که همه اعضای او را در بیرون ظاهر کرده است. موملات و نائلات. حبیب خدا گفت بدبختیش در این است که این گونه لباس پوش در چند آدم دیگر این لباسش تأثیر میکند
و اون اطرافی ها هم پیروی این میکنن، تقلیدی در این میکنن. و بدبختی دیگرش این از گفت که عاقبت اینها دستی به جنایت میزنند، دستی به زنا میزنند، مردها را توجهشان به سوی خودشان میکشند. و حبیب خدا گفتند رؤوسهن کاسنمة البخت. این در دوره پیغمبر نبود. مویهای سرشان را در اطراف سرشان میپیچانند، توب میکنند مثل همون کوهان شتور. پشتکای شتورها در طریق کوهواری ماندگی، انا همون خیلگو بالای سراشان را توب میزنند و مردم اونها را نگاه میکنند. به اینها گفت پیغمبر خدا خبر دهید که جنت نمی‌درآیند و بوی جنت به مشامشان نمی‌رسد. این سخن پیغمبر خداست، این سخن ما نیست. سخن یگان عالم و سخن یگان گویم که ایشان و یگان شیخ و مولوی نیست. این سخن خدا و سخن حبیب خداست. فقط وظیفه من این است دادر عزیز که به گوش شما رسانم. اگر ما را خدا توفیق دهد و پیشگیری کنیم تا که فردا خواهر ما و زن ما و دختر ما در این فلاکت روبرو نشود، در این بی حیایی و بی شرمی روبرو نشود، یگانه پیشگیریش همین است که لباسهای برای او پوشانیم که مردم توجهش به سوی خودش نکشد. این همی قدر کار شما کنین، انشاءالله پیشگاه خدا در شما ثواب میگیریم. السلام علیکم. داملای شیرین سخن اکای حاجی میرزا. ما یک گروه دانشجویان دانشگاه اگراری جمهوری تاجیکستان از شما احترامانه خواهش میکنیم که با سوالهای ما دانشجویان پاسخ جواب درست گردانید. نماز جمعه را میخواهیم که خوانیم، لیکن در این ساعتها ما در درس هستیم. آیا ثواب جمعه را ما میگیریم یا نمیگیریم؟ میگیرید برادر عزیز. شما هم که در همون دانشکده هایی که میخوانید، در مکتبه هایی که تحصیل میکنید، ساعت نماز جمعه آمد، لیکن ساعت درسی شما قطعی مطابق است، شما درساتون خوانید. جمعه برای خود خلیفه دارد نماز پیشین، آمدن نمازهای پیشین تون خوانید. از خدای خود امید دارم که خدا نماز این جمعه را ثوابشان در نامه اعمال شما می نویسد. به خاطر که شما میخواهید، لیکن فقط عذر هست. مقصد شما علمم که فرض از گرفتنش نابسته علم دنیا هست، علم شریعت همش فرض است. مادام شما در این یکی از فرضای خدا که هم روبرو هستیم، ثواب این نماز جمعه را البته شما میگیرید. دادر عزیز سلام بابای حاجی میرزا، شما خواهش میکنم با سوال ما جواب گردانید. حکم فاحشه را زده کشتن در اسلام چیست؟ یک برادر از جرقله در حقش دعا کنید، خدا شما را عمر دراز دهد. کشتنش درست نیست دادر عزیز. این دولت، این دنیا هم دنیای کشتن فاحشه نیست. خب فقط شما فاحشه ها را، آدمایی که بیراه هستند، شما فقط با طریق نصیحت، با طریق دعوت در این راه درست انشاءالله دلالت کنید، این در ثواب میگیرید. این از قانونی آنچه که خدا از ما و شما طلب دارد. السلام علیکم. این بده کمتر وعظ کردن ما که این هاشو نمیخوانیم. گفته بودم که همین السلام علیکم اکای حاجی میرزا نویسیم بس. من منتدار از شما، خدا شما را نگه دارد، خدا شما را خیر دهد. من باور کنید اینقدر صفتی که این نمیدونم که هست کرده است ارزنده نیستم. من برای شما اعلام میکنم که من ارزنده این صفت ها نیستم. خب ما یک گروه تاجیکان در شهر مسکو، فیرمای مسکو سیتی کار میکنیم و قریب که همه ثبت‌های امر معروف شما را دسترس میکنیم. هزارها شکر که هزارها جوانهای بیراه بعد گوش کردن در راه درست هدایت یافتند. خوش به حال شما که شما گفته بودید که اگر یک کس هدایت یابد، یک شتر سرخمو برای او خداوند همچو هدیه نصیب میکند یا ثواب او را برای او میبخشد. هزارها آدم از حساب
ثبت‌های شما این راه درست را یافتند. عطای حاجی مرزا از همه باشندگان التماس ما همین است که در حق ما دعا کنید و در حق تاجیکستان هم دعا کنید که تنجی و امانی و ارزانی شود. برادر عزیز بسیار خواهش خوبم کردند. ما همیشه برای آرامی تاجیکستان، برای امنیت تاجیکستان، برای بهبودی تاجیکستان همیشه دعاگوییم، همیشه خیرخواهیم که خداوند تاجیکستان ما را هم بازگرداند، معرفت و اقتصاد این دولت ما را خدای مهربان بلندتر بردارد و همیشه تنجی و آسودگی را خدا در این دولت ما پایدار نگه دارد و این نرخ‌های گرانی که روز به روز بلند می شود خدایا این نرخ‌ها را پس گرداند و فراهمی را خداوند برای این بندگانش نصیب گرداند و همه این برادرانی که چی در همون مسکو سیتی و چی در دیگر دیارها کار میکنند خدا صحت و سلامت به خاندانشان رساند. آمین یا رب العالمین. اینجا یک برادر ما مادرشون در خاک سپاریدن، خواهیشون همین بود است که ما اون مادر را جنازه کنیم، لیکن به سبب‌هایی که نبودیم جنازه نکردیم و گفتن در حق مادرم دعا کنیم. دو سوال دادن، خدا اون مادر را رحمت و مغفرت کند. در روز جمعه کتاب قرآن خواندن درست است ولی باکی ندارد. همه روز ممکن است دادر کدام ساعتی که میخواهیم قرآن شما خواندن گیریم، فقط پای به طهارت باشید. خوش به حالتان که شما چشم قرآن خوانی دارید. خوش به حالتان. منم همون جوانی را بهترین و گویم که همون جوانی را در بین شما خوش میپذیرم که چشم قرآن خوانی دارد، قرآن هم میکشاید و میخواند. خوش به حالش. انا اون جوان بهترین جوان است برادر عزیز و گرامی. و اون جوانهایی که قرآن نمیخوانند حبیب خدا اونها را به خرما تشبیه دادن که مزه شیرین داره و بوی نداره. لیکن آدم قرآن خوان گفته از مثل اپلسین است. مندرین اپلسین بینین هم مزهش خوشبو است هم بوی خوشبو داره. انا قرآن خوان از آدم قرآن نمیخواندگی البته زینش بالاتر است، افضلیت داره. خوش به حال دادر عزیز. کوشش کن قرآن در همه روز بخوان. کوشش کن کدامی که قرآن نمیدانی رفته قرآن تعلیم گیریم، قرآن خوان شویم تا که پیغمبر خدا تو را به میوه اپلسین بین تشبیه داده است که تو انا همون مثل همون هستی، هم بوی خوش داری هم لذت خوب داری. دوم زن بینماز و یا مرد بینماز نان و نمکش حرام هست میگویند، درست است یا نادرست؟